4 شهروند تاجیکستان که چندین سال باز پسندازهای خود را از بانک رسوا شده تاجپرومبانک پس گرفتن نمیتوانند، روز 29 می بعد آنکه این دفعه نیز به حضور مسئولان بانک ملی را نیافتند، به نام پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان مراجعتنامه ویدیویی را ثبت و در اینترنت نشر کردند. داد از دست تاجپرومبانک، داد از دست بانک ملی، میگوید صالح ماسمد و یک زنی که از نام این 4 نفر در ویدیو به پرزیدنت امامعلی رحمان مراجعه میکند. بانک ملی تاجیکستان ماه فوریه سال 2017 ارائه کمک‌های دولتی برای نجات تاجپرومبانک و فونومبانک را به عهده دانسته هر دو بانک بحران زده را برهم داد. در هر دو بانک از همان وقت مدیران مخصوص عمل میکنند. فونومبانک اخیراً خبر داد که حساب و کتابش را با اکثریت میزاجان خود انجام داده است، ولی دهها تن از آنهایی که در تاجپرومبانک پول گذاشتند شکایت دارند که با گذشت اینک 4 سال از زمان برهم دادن این بانک نتوانستند پولهای خود را پس بگیرند. این در حالی است که روز 21 می بانک ملی تاجیکستان باز دو بانک دیگر اگراینویست بانک و تاجیک صادرات بانک را نیز برهم داد. در این دو بانک نیز مدیران مخصوص تعیین شدند که باید مسئله به میزاجان برگردانیدن امانت‌هایشان را حل و فصل کنند. ولی با نظر داشت اینکه مسئله برگردانیدن پول میزاجان بانک نسبت به اگراینویست بانک و تاجیک صادرات بانک خیلی خردتر تاجپرومبانک اینک 4 سال باز حل خود را پیدا نکرده است، بسیاری ها به حل زود فراگیر مسئله پسندازهای میزاجان این دو بانک نو برهم داده شده با نظر شک نگاه میکنند.